هیچ دردی تو زندگی تصادفی نیست. هیچ کدوم از دردایی که داری تجربه میکنی اثر بدشانسی یا بد اقبالی نیست. زندگی با هیچ کس تصادفی رفتار نمیکنه. زندگی برای رقم زدن اتفاقات تاس نمیندازه. زندگی با قرعه کشی با آدم و رفتار نمیکنه. هر چیزی که در حال تجربهش هستی حساب شده تر و دقیق تر از اونیه که فکر میکنی. تو دقیقاً همون جایی هستی که باید باشی. همون چیزایی رو داری تجربه میکنی که باید تجربهشون کنی. هر اتفاقی که برات میفته بخش کوچیکی از یه نقشه است. نقشه‌ای که برای بیداری، رشد و تکامل تو کشیده شده. با دقت، با نیت و با معنا برای تو کشیده شده. اما میدونی مشکل تو چیه؟ تو فکر میکنی اوضاع باید همون طوری باشه که تو میخوای. همه چیز باید طبق خواسته های تو پیش بره. و اگه اوضاع اون طوری که تو میخوای پیش نره، این یعنی اشتباهه. عادلانه نیست. حتما خدا باهات قهر کرده، زندگی باهات لج کرده، حتما بدشانسی. اما اینطوری نیست. زندگی اینطوری کار نمیکنه. زندگی طبق خواسته های من و تو پیش نمیره. طبق نیاز روح ما پیش میره. زندگی طبق نیازهای روحت برنامه ریزی میکنه، نه خواسته های ذهنه. زندگی بیرحم نیست، فقط بیرحمانه نقشه روح تو اجرا میکنه. هر چیزی که مطابق میل تو نیست لزوما اشتباه نیست. گاهی فقط برنامه های تو با نقشه هایی که خدا برات داره هماهنگ نیست. وقتی چیزی طبق خواستت پیش نمیره، شک نکن که داره طبق نیاز درونت جلو میره. زندگی طبق نقشه بیداری روحت پیش میره، نه طبق خواسته هات. و آره، شاید این مسیر به خواسته هات ختم نشه، ولی شک نکن که تو رو به حقیقت نزدیکتر میکنه. پس اینو بدون که همه چیز سر جاشه، فقط نه اون سر جایی که تو فکر میکنی باید باشه. هیچ کس با تو بد نیست. زندگی باهات لج نکرده، اون فقط داره درست ترین شکل ممکنش رو برات اجرا میکنه. چیزی که الان درک تو رو به چالش میکشه همون چیزیه که قرار آگاهیت رو متحول کنه. چیزی که الان به خاطرش ناراحتی همون چیزیه که فرداها قراره به خاطرش خوشحال باشی. زندگی هیچ وقت اشتباه نمیکنه. اینو فراموش نکن که تو دل همین نارضایتی هست که روح تو رشد میکنه.